سلام گلارا هستم با برنامه انار سبز و امروز با یه گفتگوی دیگه در کنارتون هستیم. مهمون این برنامه من تالین سحاکیان عزیز هست، خانومی که خیلی زیاد توی زمینه گیاهخواری، دفاع از حقوق حیوانات و محیط زیست فعال هستن، مقاله های خیلی زیادی دارن و جدیداً یه کتاب آشپزی که توی دست من میبینید رو چاپ کردن که میریم راجع به همه اینا با هم صحبت میکنیم و یه موضوعی که ممکنه براتون خیلی جالب باشه، اونم ترک عادتهای اشتباه غذایی. با ما همراه باشید. سلام تالین جان. سلام گلاره جان. خوبی عزیزم؟ خیلی ممنون. تو خوبی؟ منم خوبم. خیلی ازت متشکرم که دعوت امروز منو پذیرفتی و با هم دیگه یه گپ کوتاه راجع به گیاهخواری میتونیم بزنیم. خیلی ممنون که دعوت کردی. قربونت. اول از هر چیز دوست داشتم یکم برای دوستایی که این برنامه رو میبینن راجع به خودت توضیح بدی. چند سال گیاهخوار هستی؟ چه فعالیتایی داری تو این زمینه و چیزای این مدلی؟ گلاره جان، من 14 ساله که گیاهخوارم. دلیل اصلیم برای گیاهخواری این بود که مخالف آزار و کشتار حیوانات بودم. از بچگی در واقع با این قضیه مشکل داشتم و همیشه از اطرافیانم میپرسیدم که آیا ما واقعا مجبوریم که حیوانات را بکشیم و متاسفانه چون اطرافیانم هم اطلاعاتی در مورد گیاهخواری نداشتن، همیشه جوابشون مثبت بود به این. ولی به هر حال من یه روزی به این نتیجه رسیدم که دیگه نمیخوام جزء این چرخه ظلم و کشتار باشم و دیگه برام مهم نبود که آیا از نظر سلامتی این یه تغذیه کامل هست یا نیست. و به هر حال تصمیم خودم رو گرفتم، گیاهخوار شدم. حدود 3-4 سالی توی ایران گیاهخوار بودم و بعد برای زندگی به آلمان اومدم و در واقع از همون بچگی من همیشه علاقه داشتم به نجات حیوانات و فعالیت برای حیوانات خیابانی و اینا. و وقتی اومدم آلمان این فعالیت ها رو یه مقدار بیشتر کردم، وارد سازمان های حقوق حیوانات شدم و خب اونجا با جنبه های مختلف حقوق حیوانات مثل گیاهخواری، مثل آزمایش روی حیوانات و بقیه مسائل آشناتر شدم. و اول کار در واقع وگانیسم برام ناشناخته بود. من نمی‌دونستم که چرا نباید لبنیات بخوریم یا چرا نباید تخم مرغ بخوریم. این که ربطی به کشتار نداره، ولی به محض اینکه اطلاعاتی در این زمینه کسب کردم و متوجه شدم توی دامداری‌ها، به خصوص دامداری صنعتی، به حیوانات چی میگذره و برای تولید تخم مرغ و لبنیات هم حیوانات همونقدر اذیت میشن و همونقدر کشته میشن که برای گوشت، خب دیگه راه برگشتی نمونده بود و خوشحالم هستم که راه برگشتی برام باقی نمونده بود. این شد که به تدریج وگان شدم و خب در همون ضمن به واسطه این اطلاعاتی که کسب کرده بودم خیلی دلم میخواست که این اطلاعات رو به دیگران منتقل بکنم. سال در واقع 2008 یه مقدار سرچ کردم ببینم که چقدر منبع فارسی زبان برای در مورد حقوق حیوانات به طور کلی و گیاهخواری هم که خب یک جزئیش بود وجود داره و متاسفانه متوجه شدم که توی اینترنت مطالبی که به زبان فارسی باشه و اطلاعات عمقی بده وجود نداره. برای همینم شروع کردم یه وبسایتی رو درست کردم به نام حقوق حیوانات و تا امروز هم مطالبش رو آپ تو دیت میکنم و شروع کردم توی فیسبوک فعالیت کردن و در همون ضمن همه از من میپرسیدن که خب تو لبنیات و تخم مرغ و گوشت نمیخوری، پس چی میخوری؟ یعنی هر روز سالاد میخوری؟ حتما خودت هم این قضیه رو خیلی خوب میشناسی. و در واقع همون تلاش که شما شروع کردید توی انار سبز، همین در واقع هدف باعث شد که من یک کتاب آشپزی فارسی بنویسم که در واقع توش هم دستورهای غذایی ایرانی هست و هم غذاهای بین‌المللی و هدفم این بود که مردم متوجه بشن که گیاهخواری یه چیز خسته کننده نیست. این نیست که ما هر روز مجبور باشیم سالاد بخوریم یا بعضیا حتی میگن علف‌خوار. ما میتونیم هزار غذای خوشمزه و متنوع داشته باشیم، همونطور که شما توی برنامه انار سبز ثابت کردید.
و این میتونه مهربان باشه، این غذا میتونه مهربان باشه، در این حال خیلی خوشمزه و خوشرنگ و متنوع. دقیقاً، واقعا حق با خودته. و من خواستم به این نکته اشاره بکنم که من خودم به شخص کسی رو ندیدم که اندازه تالین عزیز هر روز مطلب در این باره بذاره توی اینترنت و واقعا از این جهت ازت ممنونم، به خاطری که هر بار من هر مطلبی ازت میخونم انگار واقعا حرف دل منو زدی و فقط خوشحالم که یکی اینا رو نوشته و یکی داره منتشر میکنه، به خاطری که واقعا خیلی‌ها نمیدونن چه اتفاقی داره الان میفته توی دنیا و توی تصورات واهی هستن که از طریق یک نظام دیگه داره روز به روز بیشتر بهشون تلقین میشه بدون اینکه واقعیت داشته باشه. و در مورد کتاب آشپزیت هم خیلی ازت متشکرم که برای من این هدیه ارزشمند رو فرستادی. من نگاه کردم واقعا عالیه و به تمام دوستایی که دوست دارن گیاهخواری رو شروع بکنن و یا حتی شروع کردن و میخوان دستور غذایی صحی داشته باشن پیشنهاد میکنم که این کتاب رو تهیه بکنن. ما لینک تمام این مطالبی که راجعش داریم صحبت میکنیم و صفحه تالین جان رو براتون میذاریم و همینطور این که چطوری میتونین این کتاب رو تهیه کنین. به نظر من یه گزینه خیلی خوب برای هدیه دادن هست به کسایی که دوستشون دارین و دوست دارین که سالم بمونن. یه نکته که برای من خیلی جالب بود اینه که چقدر تو این کتاب دستورهای غذایی ایرانی هستش، یعنی که اینکه چطوری شما میتونید جایگزین‌های گیاهی درست بکنید برای کسایی که خیلی عادت کردن به طعم‌هایی که از قدیم میشناختن و این دوره گذر از گوشتخواری به گیاهخواری یا پاک گیاهخواری براشون یه مقدار مشکله و احتیاج دارن که یه سری جایگزین داشته باشن واسه اینکه روزانه مصرف بکنن و خیلی بهشون فشار نیاد. دقیقا همینطوره گلاره جان. ما خوشبختانه آشپزخانه ایرانی اونقدر متنوع هست و اونقدر از مواد مختلف توش استفاده میشه، مثل حبوبات یا سبزیجات معطر یا سبزیجات، غلات، همه چی توش هست. تقریبا توی همه غذاهای ما انواع اقسام مواد هست و در واقع خیلی راحته که اینو کاملا وگان یا کاملا گیاهیش بکنیم، چون در واقع پنیر هم به صورت سنتی خیلی استفاده‌ای توی آشپزخانه ما نداشته و فقط اگه گوشت رو حذف بکنیم و جایگزین بکنیم با مواد دیگه یا حتی توی بعضی از غذاها حتی اگه جایگزین هم نکنیم فقط حذفش بکنیم، چیزی از ارزش غذایی و خوشمزگی غذایی ایرانی کم نمیشه. و هدف من این بود که کسانی که واقعا همونطور که تو گفتی به این ذائقه ایرانی دارن و میخوان که همون غذا رو بخورن ببینن چقدر راحته که اینا رو جایگزین بکنن. آره خیلی به نظر من کار خوبی هم کردی، به خاطر که حالا موضوع امروز ما خیلی به این جریان ربط داره. عادتهای غذایی که ما داریم، این عادتهای غذایی اصلا چی هستن، از کجا میان، توی چی ریشه دارن و چطوری ما میتونیم تغییرشون بدیم وقتی که میدونیم مسیری که داریم میریم اشتباهه یا حداقل میخوایم به این جریان یکم فکر بکنیم. به نظر من اینم خیلی مبحث مهمی هست برای شروع گیاهخواری. بله درسته، 100%. آره من میتونم از یه تجربه شخصی شروع بکنم تو این زمینه و بعد هم نظر خوب تو رو بدونیم راجبش. مثلا برای خود من خیلی وقتا پیش میاد که دوستان برام مینویسن که خب حالا مثلا گلار جون یه پنیر پیتزای وگانی تونستی درست بکنی که کش بیاد. شاید یه زمانی اینم واقعا دغدغه من بود، منم فکر میکردم که خب پنیر پیتزا باید کش بیاد، ولی یه روز واقعا از یه زاویه دیگه‌ای به این جریان نگاه کردم، اینی که چرا ما از پنیر توقع داریم که کش بیاد وقتی که دمای زیاد میبینه و در واقع حرارت میبینه. این تصور از کجا میاد؟ از کی من این تصور اصلا به وجود اومده و چرا انقدر روش پافشاری دارم که از حتی پنیر وگان هم این توقع رو دارم؟ یه نکته که وجود داره به نظر من اینه که ما حتی اگر باور بکنیم که پنیر یا کلا لبنیات برای بدن انسان مفیده، که اصلا این به نظر من فرض محاله و تمام کسایی که وگان هستن خیلی مصمم روی این ایده وایسادن که شیر و لبنیات برای بدن انسان مناسب نیست، که حتما توی برنامه‌های دیگه ما با راجبش صحبت میکنیم و احتمالاً فکر کنم لبنیات رو با خود تالین عزیز در واقع ما براتون ضبط بکنیم که اصلا جریانش چیه. ولی حتی اگر این فرض محال رو داشته باشیم، شما تا حالا فکر کردین که چه اتفاقی میفته که پنیری که ما میشناسیمش تبدیل میشه به پنیری که بر اثر دما بخواد ذوب بشه؟ چه پروسه‌ای توی کارخونه روش انجام میگیره و چه بلایی سرش میارن تا اینکه بخواد به همچین محصولی تبدیل بشه؟
مسلما این پروسه سالمی نیست و کلی مواد افزودنی به پنیر اضافه میشه، کلی مراحلی داره که در واقع دما بهش داده میشه، توی حرارت زیاد قرار میگیره و حتی میگم اگر فرض بکنیم که میتونسته ماده سالمی برای بدن باشه، توی این پروسه تمام خاصیتش از بین میره. و برای خود من خیلی جالبه این داستان که وقتی مثلا به کودکی خودم مراجعه کردم و اولین باری که با پنیر و پیتزا من مواجه شدم اینطوری بودش که پدر بزرگم منو برد یکی از پیتزا فروشی‌های خیلی خوب اون زمان تهران. من خیلی کم سن بودم، 4-5 سالم بود و اولین مواجهه من با این اتفاق که طبیعی ترین و نشأت گرفته از ذات من بود به عنوان یک کودک این بودش که اصلا اولا این چیه، این چرا این مدلیه و چرا انقدر داره کش میاد، توی اعصابم میرفت و این که میخواستم بخورمش نمیشد، اصلا خیلی پیچیده شده بود جریان. بعد خب اونجا پدر بزرگم گفتش که این پنیره، حالا پنیری که من همیشه به عنوان نون پنیری که مام بزرگم برام درست میکرد میشناختم، این نون در واقع پنیره و پنیر پیتزای خوب پنیر هستش که کش میاد. خب ببینید این از یه جایی وارد تربیت من شد. من ذهنم اینطوری در واقع تربیت شد که پنیر خوب پیتزا کش میاد. حالا پدر بزرگ من از کجا به این نتیجه رسیده بود؟ یا توی تبلیغات تلویزیونی که اون موقع واقعا شاید اندازه الانم وسیع نبود که شما هر تصویری که از پنیر داشته باشین، چه توی تبلیغات تلویزیونی چه توی ویدیوهای آشپزی، اون نقطه اوجش این باشه که پنیر داره حالا کش میاد یا این که مثلا پنیر ذوب شده. اولا حالا اون موقع اینطوری نبود، ولی یا این تصویر از اون موقع داشته که توی تبلیغ چیزی دیده بوده و یا اینی که اون دوستش که در واقع رئیس اون رستوران بوده بهش گفته بوده که پنیر خوب پیتزا کش میاد. من میخوام به این نکته برسم که چطوری در واقع این تربیت توی ما شکل میگیره که از یه ماده غذایی یه توقع خاص داشته باشیم و این تربیتی که ما داریم نشأت گرفته از فرهنگ ما میشه و این در واقع تکرار هستش که یه سنت غذایی واسه ما ایجاد میکنه و ما اگر آگاه باشیم به نظر من برمیگردیم هر چیزی رو که به عنوان عادت واسمون در اومده توی تربیت ما ریشه داره یک بار درش میاریم، دوباره بهش نگاه میکنیم و اگر درست بود میپذیریمش. همینجوری الکی از هر چیزی یه توقع خاصی نداشته باشیم، به خاطری که این فرهنگی که من ازش صحبت میکنم خیلی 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 زیاد به نظر من نشأت گرفته از یک نظام سودجوی پشتش هستش، نظام اقتصادی که سود اقتصادی حرف اول در پشتش میزنه و همه انسانها رو میخواد به یه شکل خاصی تربیت بکنه و کنترل بکنه برای اینی که محصولات به فروش برن. حالا این نظر من راجع به در واقع به وجود اومدن عادت‌های خیلی از عادت‌های غذایی ما ایرانی هست. دوست داشتم نظر تو هم راجبش بدونم. دقیقا همینطوره گلاره جون. در واقع یه سیستم سرمایه‌داری هست که تمام اینا در واقع فوکوسش رو اینه که مردم رو تو اون جهتی که میخواد هدایت بکنه. مثلا فرض کن در مورد همین پنیر که گفتید، اگه به اصل قضیه برگردیم که اصلا پنیر، حالا پنیر عادی چرا برای مردم اینقدر نرمال خوردنش یه خود جای شک وجود داره. چون در واقع چی شده که ما به این نتیجه رسیدیم که شیری که برای نوزاد یک گونه دیگه است برای ما مناسبه. شیری که برای گوساله درست شده برای گوساله درست شده، برای آدما درست نشده. شیری که برای بچه گربه درست شده برای بچه گربه است، برای آدما نیست. چرا ما هیچ موقع فکر نمی کنیم که مثلا بریم شیر سگ رو بخوریم یا شیر کرگدن رو بخوریم یا شیر زرافه رو بخوریم؟ یه سری چیزهایی به قول تو به عنوان تکرار مرتب به ما تلقین شده و امروزه برای ما کاملا نرمال به نظر میرسه. حالا تازه بعد یه سری چیزهایی هم هست مثل همین پنیر کشدار و چیزهای دیگه که خب سابقه کوتاه‌تری دارن و خب اینها هم به مرور زمان به واسطه همین تکرار جزئی از فرهنگ ما شدن. ولی به قول شما لازمه که هر کدوم از این عادت‌ها رو بیرون بکشیم و ببینیم که آیا منطقی هستن، آیا مهربان هستن، آیا لازمه اینا رو نگه داریم یا لازمه حتی که اینا رو دور بندازیم. در مورد پنیر، در مورد خودم میتونم بگم که من یه زمانی فکر میکردم که به پنیر نمیتونم زندگی کنم و دقیقا منم همینطوری بودم و الان اصلا باورم نمیشه که هیچ میلی هم بهش ندارم. در مورد چیزایی مثل گوشت که خب قضیه خیلی بدتره، چون حتی یه جور زدگی هم هست. بعضیا میپرسن که آیا اینطوری نیست که مثلا فرض کن یه جا کباب
درست میکنن تو دلت بخواد. من نه تنها دلم نمیخواد، نه تنها در واقع بویایی و بیناییم اینو به عنوان غذا قبول نمیکنه، بلکه یه نوع دلزدگی نسبت بهش دارم. و خب این چیزی که به مرور زمان و با همون تکرار به وجود اومده. سالهای اول که گیاهخوار شده بودم در مورد گوشت اینطوری فکر نمی کردم یا اینطوری این حسا نداشتم نسبت بهش، ولی الان این حسا نسبت بهش دارم. آره درسته. یه جمله هم من میتونم اینجا اضافه بکنم، به خاطری که به نظر من گوشت خوردن یا خیلی وقتا لبنیات و تخم مرغ و چیزهای این مدلی با طبیعت ما سازگار نیستن و وقتی که ما اینو دائم داریم تکرار میکنیم بهش عادت کردیم، از بچگی اینجوری یاد گرفتیم و بزرگ شدیم، ولی وقتی کنار میذاریمش و یه زمانی میگذره تازه میفهمیم که چقدر با روحیات ما و با درونیات ما و با بدن ما ناسازگار بوده. به همین خاطره که من خودم هم همین تجربه رو دارم. الان مثلا وقتی کسی جلو من جوجه کباب درست میکنه، شاید اون اوایل یا زمانی بود که دلم ممکن بود بخواد، به خاطر اینی که هنوز سیستم مغزیم عوض نشده بود، ولی الان دیگه آدم جوجه کباب آماده رو نمیبینه، یه مرغ زنده بدبخت بیچاره رو میبینه که چقدر زجر کشیده تا بخواد به این محصول تبدیل بشه که ما بخوریمش و پر از خشونته و حتی بوش هم برای ما آزاردهنده میشه بعد از یه مدت. یعنی من واقعا خودم عکس العمل نشون میدم، با اینکه خیلی حالا آدم افراطی نیستم تو این زمینه، ولی دوست ندارم، شاید به زبونم حتی نیارم، ولی آزاردهنده است برام. و فکر میکنم که بعد از یه مدتی که آدم ازش فاصله میگیره تازه میفهمه این تفاوت رو و میفهمه که چقدر اشتباه بوده راهی که داشته میرفته. 100% گلاره جان. در واقع خیلی هم از من میپرسن که خب تو میگی که اینو به صورت تکرار، اگه در واقع آدم اگه تکرار بکنه اینا بعد از یه مدتی ملکه ذهن و روح میشه، ولی همین یه مدت رو چطوری دووم بیاریم که دوباره برنگردیم سر این عادت ها؟ من فکر کنم چیزی که خیلی خیلی مهمه آگاهیه. آگاهی در هر زمینه. آگاهی در مورد این که ما برای سالم بودن به محصولات حیوانی نیاز نداریم و حتی بدون مصرف این محصولات خیلی سالمتر و زیباتر و جوانتر باقی میمونیم. آگاهی در مورد این که یک حیوان تو یک پروسه معمولی در یک دامداری و مخصوصا در یک دامداری صنعتی بهش چی میگذره تا این محصولات توی بشقاب ما بیان. این حیوانات چطوری به دنیا میان، چطوری بزرگ میشن، چطوری کشته میشن و آگاهی در مورد این که دامداری عامل شماره 1 نابودی زمینه. گرمایش زمین، آلودگی زمین، هدر دادن آب و هزار یه مسئله دیگه که خب ثابت شده است. و وقتی که این پکیج کامل میشه و ما در واقع مطمئنیم کاری که داریم انجام میدیم برای خودمون، برای زمین، برای حیوانات بهترین کاره، خب خیلی ساده تره که تو این راه باقی بمونیم. وقتی که قسمتی از این پکیج ناقصه خیلی راحت‌تر به عادتهای قبلیمون برمیگردیم. مثلا کسی که نمیدونه که گیاهخواری سالمه، به محض اینکه اطرافیانش بهش میگن که وای نکنه مریض بشی، نکنه مثلا فرض کن موهات فلان بشه یا پوستت فلان بشه، خب این کم کم شک میکنه. کسی که مثلا فقط به جنبه‌های سلامتی و تغذیه‌ای گیاهخواری توجه میکنه، باز اونم یه مشکلاتی داره، برای اینکه مثلا خیلی از افراد من جمله خودم نمیتونیم فقط به خاطر سلامتی کاملا یه چیز رو ترک بکنیم. مثلا بیشتر ما میدونیم که شکر یا چیزای سرخ کردنی برای سلامتی ضرر دارن. چند درصدمون واقعا پابند میمونیم همیشه به این قضیه؟ ممکنه که خیلی کمتر بکنیم مصرف اینا رو، ولی مصرفشون قطع نمی‌کنیم. همین قضیه در مورد گیاهخواری هم صادقه. ما اگه ندونیم که دلیل اخلاقی گیاهخواری چیه، یعنی واقعا همون قسمت زمین و حیواناتش رو ندونیم، به احتمال زیاد پابند نمیمونیم توی این راه. و من فکر میکنم برای کسی که اوایل گیاهخواریشو میگذرونه خیلی خوبه که هر روز 2-3 دقیقه چشماشو ببنده، در مورد پروسه هایی که برای حیوانات اتفاق میفته فکر بکنه. اینکه من اگه جای این بودم چیکار میکردم، فقط روزی 2-3 دقیقه. و بعد میبینیم که ترک اون عادت‌ها نسبت به چیزی که حیوانات توی دامداری‌ها و کشتارگاه میکشن واقعا کار خیلی ساده‌ایه. این تجربه منه و فکر میکنم کسانی که
در واقع این مورد رو در نظر میگیرن کسانی هستن که دیگه از این راه بر نمیگردن. در واقع لازمه که آدم به بطن قضیه برسه و وقتی به اون بطن قضیه رسیدید دیگه چند سال اولا حتما تحمل میکنید و بعدم دیگه تمام اینها ملکه ذهن و روح و حتی ذائقه میشه، چون ذائقه هم چیزی نیست جز عادت. حتی ذائقه ما تغییر میکنه و یه روزی میرسه که حتی مثلا اگه اون قضیه حقوق حیوانات و نمیدونم سلامتی و اینا نباشه، ما دیگه حتی علاقه هم به خوردن این محصولات نداریم. درسته. آره، منم دقیقا اینو تو فکر میکنم. به نظر من برای اینی که گیاهخوار بشیم و گیاهخوار بمونیم که خیلی نکته مهمی هست، باید واقعا آگاه باشیم و باید همین پکیجی که تو میگی از همه جوانب بهش برسیم. شروعش برای هر کسی میتونه متفاوت باشه، هر کسی میتونه یه دلیلی داشته باشه برای که اصلا به این جریان فکر بکنه. مثلا من خودم که اولین بار با دیدن یه صحنه دلخراش از وضعیت حیوانات توی دامداری واقعا به مرحله رسیدم که همینجوری گریه میکنم، مثلا باورم نمیشد، چون حالا چند سال پیش اندازه الان مطلب توی اینترنت وجود نداشت و خیلی‌ها نمیدونستن که چه اتفاقی داره میفته. همینطور که الان هم خیلی‌ها نمیدونن به خاطر که یا چشماشون رو میخوان ببندن رو این جریان که نبینن، یا میخوان چشماشون بسته بمونه از طرف یک نظامی که سود اقتصادیش توشه. و مطالب حالا خیلی زیاد، حتی همین الانش هم توی اینترنت اگه کسی دنبالش نباشه همینجوری بهش بر نمیخوره. و وقتی که یه حیوانی داره توی این شرایط بزرگ میشه و رشد پیدا میکنه که ما مصرفش بکنیم، با این همه حجم زیاد آنتیبیوتیک و هورمون و وحشت و استرسی که داره، مسلماً اصلا نمیتونه خوراکی سالمی برای وجود من باشه. من با هر لقمه‌ای که دارم میخورم دقیقاً همه این پکیج وحشتناک وارد بدن خودم دارم میکنم و بعد تعجب میکنم که چرا مریضم، چرا حالم خوب نیست، چرا روحیه‌ام خراب شده. و اینا اتفاقاتیه که به نظر من باید هر کسی نسبت بهش آگاه بشه و خیلی هم اتفاقا میتونه کمک بکنه که انسان‌های بیشتری گیاهخوار بشن. بخاطر که میگم برای خود من اون اتفاق اولی از دیدن یه ویدیو شروع شد و حتی به خاطر خودخواهی صرف بودش، یعنی انقدر خودم رو دوست داشتم که اصلا دوست نداشتم همچین چیزی وارد بدنم بشه که به این جریان فکر کردم. و برای هر کسی ممکنه این جریان فرق کنه، که ممکنه مریض باشه با گیاهخواری ببینه که میتونه سالم‌تر بشه. ولی با هر دلیلی که شما به این سمت کشیده شدین، به نظر من باید آگاهیتون رو انقدر افزایش بدید که هیچ راه دیگه برگشتی واسهتون باقی نمونه. و اگر واقعا بخواید بدونید، حتما توی این مسیر خواهید موند و تغییر نخواهید کرد. دقیقا همینطوره گلاره جون. هر کسی میتونه از هر جایی شروع بکنه. مهم اینه که آدم یه موقعی به بطن قضیه برسه، حالا از هر جایی که شروع کرده. و برای حیوانات فرقی نمیکنه که ما برای سلامتی خودمون گیاهخوار شدیم یا برای اونا گیاهخوار شدیم یا برای محیط زیست گیاهخوار شدیم. هر چقدر که حیوانات کمتری کشته بشن و پرورش داده بشن، خب این یه سوده که بردیم. و توصیه من به همه اینه که از یه جای شروع بکنم. دقیقا من موافقم و فکر میکنم برای اولین گفتگومون این بحث کافی باشه. خیلی ازت تشکر میکنم که وقت گذاشتی و انقدر زحمت کشیدین که بتونید تصویرتون رو بر ما ضبط بکنید. در آخر هم مثل همیشه میگم که شبکه‌های اجتماعی انار سبز رو دوستان دنبال بکنن. توی فیسبوک، اینستاگرام، یوتیوب و تلگرام این ویدیوها رو ما براتون میذاریم. حتما برای دوستانتون بفرستید. برای کسایی که گیاهخوار نیستن حتما بفرستید. این مطالب فقط به این عشق درست شده و میدونم که میتونه کمک بکنه برای روشن شدن حقایقی که وجود دارن و خیلی‌ها نمیدوننشون. و اینکه حتما زیر این ویدیو هر جا که دیدین، چه توی یوتیوب بود، چه فیسبوک، چه اینستاگرام و حتی توی گروه‌های چت تلگرام، نظرتون رو راجع به این جریان بنویسید. هم برای ما بنویسید و هم صحبت بکنید راجبش. بذارید یکی بیاد حتی مخالفت بکنه و قانع بشه توی این مخالفت‌ها. اگر ما جبهه نگیریم و خیلی باز به این جریان نگاه بکنیم، میتونیم خیلی دوستانه همدیگر تحت تاثیر قرار بدیم و با همدیگه یه دنیای قشنگتری رو درست بکنیم. خیلی ممنون گلاره جان، خیلی خوشحال شدم. امیدوارم که تمام این ویدیوها نتیجه‌ای بده. حتما همینطوره و حتما تاثیرش رو خواهد گذاشت. من ازت ممنونم، تشکر میکنم و ازت خداحافظی میکنم و تا یه برنامه دیگه از انار سبز مراقب خودتون شما باشید و مثل همیشه سعی کنید که سالم زندگی کنید. خداحافظ.